میرزا آقاخان کرمانی رو حالا میخوام بررسی کنم. در کرمان در سال 1854 به دنیا آمد و در سال 1886 به استانبول رسید. پس از فرار از ایران، جایی که به او اتهام اختلاس دادند و بالاتر از همه جایی که ایده های جدید و مترقی او را به خطر انداخته بود. این آقای میرزا آقاخان کرمانی یکی دیگه از روشنفکران ملی و لیبرال انقلاب مشروطه است. هنوز سالها قبل از وقوع انقلاب مشروطه ما اینا دارن کار فکری میکنن. این آقا رو از ایران به اتهام و دروغش میبندن، بهش میگن تو اختلاس کردی، میزنش از کشور بیرون. چرا؟ چون افکار مترقی در جامعه پمپ میکرده. یعنی بحث‌های لیبرالیسم و ملیگرایی. ملیگرایی در برابر چی بوده؟ ملیگرایی در برابر روسیه و انگلیس بوده که ایران رو بلعیده بودن. ملیگرایی یعنی خارجی‌ها برن بیرون. قرارداد دارسی، قرارداد رویتر، این قراردادهای مختلفی که امتیازاتی از کشور رو به اونا میدادن و چپاول میکردن، ملیگرایی در برابر این ظهور کرده بوده. لیبرالیسم در برابر چی ظهور کرده؟ در برابر استبداد قاجار. برای خیلی آنتیتز های طبیعی گفتمان غالب رو اینا درست کرده بودن. این آقای میرزا آقاخان کرمانی پس میره به استانبول با پذیرش. بعد ببینید دیگر باورهاش چیه. بابیت ازلی، به حال یک فرقه ای از بابیت که با اون بهاءالله فرق داره و بیشتر به همون چیزهای اصلی محمد باب، همون چیز اصلیشون که ریشه بابیت رو درست کرد، به اون اعتقاد داره، به این پیوسته بود. رهبر معنوی فرقه که در قبرس تبعید بود، دست یک. خب بعد ببین چیکار کرد این آقای میرزا آقاخان کرمانی. برای اینکه کامل‌تر بشناسیمشون، این نیروهای لیبرال و ملی‌گرا رو نگاه می‌کنیم به لحاظ ایدئولوژی فکری به بابیت نزدیک شده. خب این که بده دیگه. خب تو چه نیروی لیبرالی هستی که برای من باب شدی؟ مثلا اسلام چیه که حالا این بابیت مثلا اومده گفته من امام زمانم، و اون یکی گفته اصلا خود خدا هستم، تو خود پیامبر هستم. خب این همون جهل دیگه. اینا رو باید حواسمون باشه که این نیروهای ملی‌گرا و لیبرال یه سری جنبه‌های منفی. ملکم خان خوندم، زحمت اختلاس کشیده. این آقای میرزا، به اسم کاملش رو بگم، این آقای میرزا آقاخان کرمانی رو میخونم. این میرزا آقاخان کرمانی فرق داره با کسی که ناصرالدین شاه ترور کرد. اون میرزا رضا کرمانی بود. میرزا رضا کرمانی شاگرد همین سید جمال اسدآبادیه. پس میبینی که اون کسی که میره آقای شاه رو ترور میکنه، شاه شهید درست میکنه، تحت تاثیر هم هر کسی تحت تاثیر روشنفکر خودشه. اون تحت تاثیر روشنفکر پان اسلامیسم آقای سید جمال اسدآبادی میره ناصرالدین شاه رو ترور میکنه. این لیبرال ها هم تحت تاثیر این اندیشمندان خودشونن. یکی از اندیشمندانشون چیه؟ میرزا آقاخان کرمانیه. یکی از جنبه‌های بد زندگیش چیه؟ که به بابیت میگراید و دست خودش رو که دختراشو میده به چی؟ به همین آقایی که جانشین باب میشه. میگه این دختر منم باش ازدواج کن. بله، که این جانشین پذیرش بابیت ازلی، اگه تلفظش درست گفته باشم، رهبر معنویش هم در قبرس تبعید. این میره دخترش رو به عقد این در میاره. اینا تصویر کاملتری از این نیروهای لیبرال داشته باشیم بد نیست، چون مسخره است دیگه. مثل که الان مسخره نیست که به هر حال آدم فرزند زمان و مکان خودش هم هست. این آقا بعد جالبه، این آدم تناقض تو رو خدا نگاه کن، ارادت داره به بابیت ولی بعدش میاد از اسلام. یعنی چی؟ مثل این که من ارادت دارم به شهر مثلا دالاس ولی بدم میاد از آمریکا. بابا اسلام که زیربنای این بابیته. مگه غیر از این اینا گفت من مثلا امام زمانم، اون یکم گفت که من پیامبری هستم، و خب همون در بستر اسلام دیگه این بهاییت و بابیت. تو داری به اسلام فوش میدی، میگی مارمولک خاران. این تناقض نیست؟ این مسخره نیست؟ پس خود روشنفکرای مشروطه مصدقم میری نگاه میکنی ارادت به اسلام داره. اینو من نمیفهم. شما چجوری هم لیبرالی هم ملی، همه این چیزای خوبو داری، بعد میرسی به اسلام یهو گیرپاش میکنی، یهو شاددان میشه، اصلا معکوس میکشه، دنده معکوس میکشه. چرا اینجوریه؟ داره میگه اسلام ایران رو بدبخت کرده و این فرهنگ مارمولک خارانه. میگه از مهمترین بدبختی های ایران، میگه فرهنگ مارمولک خارانه. چرا؟ من نمیفهمم. شما برید پژوهش کنید این تاریخ‌ها، این چیزای عجیب. مثلا دیدی مثلا کمونیست ما میره نماز میخونه، کمونیست که اصلا به ماتریالیسم و مادیگرایی اعتقاد داره نماز جماعت میخونه. این آقای سکولار ما به باب علاقه داره ولی به اسلام فوش میده. مثل که من بگم از عاشق نیویورکم ولی توف روی آمریکا. آقا نیویورک توی آمریکاست. این بابیت هم در کانتکست اسلامه. تو فوش میدی به اسلام،
بعد ارادت داری به بابیت. جالبه. میگه بدبختی ما فرهنگ مارمولک خارانه، منظورش عربای عربستان. میرزا آقاخان مطلق گرایی و تاریک اندیشی ناصرالدین شاه را نقد میکرد. کاملا با میرزا ملکم خان هم موافق بود. او روزنامه قانون را در استانبول توزیع میکرد و همچنین یک شبکه از انجمن انسانیت را در آنجا تأسیس کرد. خب شما نگاه کنید چی شد؟ پس شبکه روشنفکران خارج کشور همه به هم وصلن. میرزا ملکم خان در لندن روزنامه قانون رو چاپ میکنه. میرزا آقاخان کرمانی در عثمانی و در شهر استانبول هست. اون رو رد میکنه بره داخل ایران. این هم از افکارشونه. در سال 1892 به طور عجیب این فرد هنوز سکولار مانده بود، اما به غیر از این مدافع کمتر سرسخت بابیت همچنان بود. این آقا تا سال 1892 هنوز سالها قبل از انقلاب مشروطه ما داریم یکی از روشنفکران اثرگذاری که هم لیبرال بود هم ملیگرا داریم بررسی میکنیم. این آقا اعتقاد داره دین رو باید از حکومت جدا کرد. میگه که سرسختانه سکولاره، ولی خودش در خلوت خودش به بابیت ارادت داره. این در مفهوم تناقض نداره ها، قبوله تا اینجا. شما میگی من بابیت قبول دارم، ولی همین بابیت نباید بیاد تو حکومت، جدا باشه. تا اینجا قبوله. ولی یکم برای من سخته. تو اینقدر مرد محترم داری میگی بدبختی ما از فرهنگ مارمولک خاران عربستانه، بعد ارادت داری به بابیت. آخه این چرا باید اینجوری باشه؟ چون همین نکبت باعث میشه چی؟ چند سال بعد انقلاب اسلامی میشه. یعنی این ویروس اسلام، میرین نگاه میکنیم به اندیشمندان انقلاب مشروطه، آخر یه سوتی میدن در زمینه اسلام. به مصدق نگاه میکنی، به این قبطریاش نگاه میکنی. به هر حال یه همچین وضعیتی هست و میگه که کم کم ایشون البته در دفاع از بابیت سرسختیش داشت تلطیف میشد. همین آقای کرمانی، میرزا آقاخان کرمانی اسم کاملش هست. اولش ارادتش قوی تره. میدونید که یک جنبشی هم تو ایران درست کردن و اون جنبش رو سرکوب کردن قاجارها، احتمالاً تحت تاثیر اون جنبه های مبارزه با استبداد اینا قرار گرفته بوده این آقا. ولی فراموش نکنیم که دشمن من دوست من نیست. اگر یه فرقه بابی یا یک فرقه اسلامی شیعه با استبداد مخالف شد، این که دوست ما نیست. این بیاد سر کار همون بساط خودش رو درست خواهد کرد. بله، میگه به هر حال این آقا سکولار بود. اولش ارادت بیشتری داشت به این بابیت و به تدریج ارادش به بابیت داشت سست و سست‌تر میشد. مستقیما بر روی موضوع پان اسلامیسم با جمال الدین اسدآبادی، مردی که همانطور که خواهیم دید به اندازه پیشرفت به وحی قرآنی اعتقاد داشت، اما میخواست از نیروی بسیج کننده اسلام علیه تلاش‌های امپریالیسم استفاده کند، همکاری کرد. این آقا با نیروهای اسلامگرایی که ضد پادشاهی بودن و ضد استبداد بودن وارد همکاری شد، از جمله سید جمال الدین اسدآبادی. سید جمال اسدآبادی رو توضیح میدم که این کیو چیکار کرده. یکی از شاگرداش هم که ناصرالدین شاه رو ترور کرد. این آقا اعتقاد به پان اسلامیست داشته و در عثمانی هم دیدارایی داشته. این میگفته که باعث جهان اسلام با هم یک پارچه بشیم، امپریالیسم رو عقب بزنیم، هممون متحد بشیم. و اینجا نیروهای ملی و سکولار با همچین آدمی یه مقداری وارد همکاری هم میشن. وقتی که میبینی بعدها در قانون اساسی مشروطه اسم اسلام میاد یا بعضی از روحانیون با اینها همراهن، باید ریشه هاشو بفهمی که چرا داره این اتفاق ها میفته. اینا به ما کمک میکنه امروز هم اینا رو بفهمیم که نیروهایی که خودشون با هم در تضادن، مثل نیروهای لیبرال، مثل نیروهای اسلامی، آیا اینها در یک انقلاب با هم وارد ائتلاف میشن؟ بله میشن، ولی اون ائتلاف شکننده است. بعدش که انقلاب پیروز میشه، اون قوی تره و کوچولوتره رو میخوره. انقلاب فرزندان خودش رو میخوره. در مشروطه اینجوری میشه، در انقلاب اسلامی هم همین کار میشه، خمینی بقیه رو میخوره. ولی قبلش با هم سر اون هدف مشترک همکاری میکنن. بعضی وقتا انقلاب بچه‌ها خودشون نمیخوره، به شرطی که واقعا دموکرات بشه. ولی خب ما تو ایران معمولا اون کسی که قوی‌تره چماقو در میاره. خب ببین یه سری هم اینجا فاجعه به وجود اومده دیگه. تحت تاثیر حکومت عثمانی برداشتن چند تا مقاله نوشتن در جهت پان اسلامیسم. پان اسلامیسم یعنی جهان وطنی اسلام، که باید بریم زیر بیرق چیز. بعد چند تا شبه روشنفکر دلقک هم بوده دیگه، مثل اسدآبادی. براتون میخونم. یک موجود عجیب دلقکی به نام
جمال الدین اسدآبادی، یک شارلاتان دلغک که به تمام معنا پان اسلامیسم و دلغک بازی. من اینا رو که میخونم از اون متن میخوام خودتون قضاوت بکنید. قضاوت من اینه که این آدم فاجعه بوده. یعنی این کسایی که مثلا میخواد از دست روسیه خلاص بشه، میبره تو به 1400 سال پیش زمان اسلام. خود معلومه که اونم چاهه. میگه ما برای این که از دست استعمار خلاص بشیم باید بریم سراغ پان اسلامیسم. این مثلا راهکارشه. بعضی از علما دنبال این قضیه هم، میگن استعمار ما رو بدبخت کرده، باید بریم چون اینا چیزن دیگه، مسیحی ان و اینا خارجی ان، ما باید بریم به سمت اسلام و اینا. پس هر کسی با ایدئولوژی خودش داره وارد این انقلاب میشه. انقلاب یک اتحاد شکننده بین نیروها و واقعیت‌های زمان خودشه. پس این روزنامه هایی که لیبرال و ملیگرا بودن یه مقداری چون در عثمانی چاپ میشدن خرابکاری هم کردن. اختر خود را بین دو شخصیت مخالف میدید، میرزا آقاخان کرمانی و جمال الدین اسدآبادی. روزنامه اختر که در عثمانی چاپ میشد نمیدونست چه کنه. از این آقای میرزا آقاخان کرمانی بیشتر به سمت اون حرکت بکنه یا به سمت سید جمال الدین اسدآبادی. اون یکی ملیگرا و لیبرال سکولار، این یکی اسلامگرای پان اسلامیسم، جهان وطنی، مسلمانان جهان متحد شوید. در ایران مثلا میخوایم بریم به سمت از بین بردن پادشاهی و ایجاد حکومت اسلامی و از این حرفا. چون در عثمانی چاپ میشده مقاله، یه مقدار به سمت جمال الدین اسدآبادی حرکت کرده. اینا رو اگه نمیشناسید یه گوگل بکنید میشناسید. این من سعی میکنم توضیحاتی رو بگم از همه این شخصیت‌ها، ولی اگه بیشتر میخواید باشون آشنا بشید فرصت نمیشه هر کدوم رو من کاملا توضیح مبسوط بدم، چون انقدر شخصیت تاریخی زیادن که همه خسته میشید. در سال 1895 در استانبول توسط عثمانی‌ها این فرد دستگیر میشه. میرزا آقاخان کرمانی که یکی از اندیشمندان ملیگرا و لیبرال انقلاب مشروطه است، این دستگیر میشه. توسط کی؟ همون کشوری که پناه داده، توسط کشور عثمانی. چرا؟ حکومت ایران میگه اینو بگیر مبادله کن امتیاز بهت میدیم. این قسمت ترکیه از اول همین پس فطرتی رو داشته. هر کسی میره تو ترکیه میخواد باشه اسمش عثمانی باشه، حکومت فشار بیاره میگیره پس میره طرف اعدام میکنن. پس این میرزا آقاخان کرمانی رو دستگیر میکنن میارن تو ایران اعدام میکنن. چرا این کارو میکنن؟ به دلیل اینی که یه نفر شاه رو ترور کرده، اون آقای میرزا رضا کرمانی که در واقع شاگرد سید جمال اسدآبادیه، تحت تاثیر آموزه‌های سید جمال اسدآبادی. بعداً توضیح میدم چرا ترور کرده. به هر حال فالوور اون بوده، میزنه شاه رو ترور میکنه. حکومت هم عصبانی میشه، به عثمانی فشار میاره که این مخالفین رو منو بفرست بیان. عثمانی اینا رو دستگیر میکنه میفرسته به ایران، اینا رو اعدام میکنن. پس اینم از داستان آقای میرزا آقاخان کرمانی. زندگیشو تقریبا یه بررسی کوتاهی با هم کردیم.